بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خوش آمدید دوستای عزیز. در این ویدیو ما میتونیم که موجودیت یک چیز و موجودیت یک جای و یک نفر را در انگلیسی بگوییم. در این ویدیو ما به شما درس میتونم به بسیار به طریقه آسان که چی رقم بتانیم که این چیز در اونجا موجود است، در اونجا اینمی نفر موجود است یا در اونجا اینی جای موجود است. در این ویدیو مکمل خلاص میکنیم و اگر کدام مشکل داشته باشین شما میتونید که در کامنت سکشن به ما نوشته کنید که تا به وقت به شما جواب بدهیم. تشکر. خب بسم الله الرحمن الرحیم. درس ما امروز با there is و با there are شروع میشه. خب اول میخوانیم که there is و there are چی است؟ یعنی there چی است و is چی است؟ there are چی است و در کجا استفاده میشه؟ مثل که ما پیش خواندیم در دیگه ویدیو که auxiliary modal auxiliary. خب حالا در اینجا میخوانیم که is هم یک حصه auxiliary است، اما در اینجا auxiliary کار نمیکنه. is که است وقتی که بدون ing در یک جمله استفاده شود در اونجا is mr یعنی هر to be verb باشه در اونجا auxiliary کار نمیکنه. اگر در یک جمله کتی ing verb استفاده شود در اونجا اینمی is mr که در اینجا verb کار میکنه در اونجا باز helping verb یعنی حرفهای کمکی کار میکنه. پس ما میفهمیم که وقتی که کتی ing verb استفاده شود باز اینمی is mr کمک به ing verb میکنه و اگر در اونجا ing verb نباشه باز ای خودش verb یعنی main verb نامیده میشود. چرا این main verb نامیده میشود؟ به خاطر که ای state نشان میده که ما دو رقم verb داریم، یکیش active یعنی dynamic verb است، دیگهش stative verb است. باز is mr هم یکی از حصه stative verb می باشد. خب حالی به درس می آییم. There is و there are. There means آنجا یا اونجا. وقتی که ما می خواهیم که جای یک نفر یا جای یک جای را یا جای یک چیز را نشان بدهیم در اونجا ما there is و there are استفاده میکنیم. این را باید بفهمین که there is و there are تنها در حال استفاده می شود، نه در گذشته و نه در آینده. در آینده هم ما می خوانیم آلی و گذشته که چی استفاده میشه این را هم ما در این ویدیو می خوانیم. خب first of all ما به شما یک چند اگزامپل میتونم. For example, there is Ali in the class. اونجا در صنف علی است. There is Ali in the class. در اینجا there آنجا معنی داره و is است معنی داره و in the class در صنف اینی معنی داره. اگر میخوایم که منفی جمله از جور کنیم ای پیش که به شما گفتم ای پوزیتیو جمله یعنی مثبت جمله بود. آلی نگاتیو جمله از چطور است؟ مطلب منفی جمله there is not Ali in the class. اونجا علی در صنف نیست. موجودیت علی در اینجا نیست. موجود نیست. صحیح شد؟ انگلیسی بسیار آسان است. به خاطر که در اینجا ما میخوایم که منفی مطلب نیست تنها not بعد از is نوشته کردیم این منفی جمله شد. اگر میخوایم که سوال از را جور کنیم باز اینمی is را پیش از there استفاده میکنیم که سوال جور شود. For example, there is Ali in the class. There is not Ali in the class. Is there Ali in the class? خب حالی در اینجا ما درباره نفر گپ زدیم. حالی میخوانیم که شای یا چیز چطور نشان میدهد. For example, there is
a table in this room. There is a table out of the room. در اینجا یا بیرون از اتاق یک میز موجود است یا موقعیت دارد. حالی اگر بگوییم که ندارد، باز there is not table out of the room. حالی اگر سوال کنیم is there a table out of the room، آیا بیرون از اتاق تیبل موقعیت دارد یا موجود است؟ حالا در اینجا ما is استفاده کردیم. اگر بخوایم که plural یعنی جمع استفاده کنیم، باز چی استفاده میکنیم؟ are. A-R-E. For example, there are Ali and Wali in the class. حالی منفی جمله. There are not Ali and Wali in the class. حالی سوال. Are there Ali and Wali in the class؟ آخر سوال یا نشان. ساده است. بسیار ساده است. اگر شما میخواین که درباره از این جمله جور کنین، در کامنت سیکشن 3 جمله درباره present چی رقم نشان میدهد، شما 3 جمله نوشته کنین. حالی میایم به ماضی یعنی گذشته. چی رقم میتونیم که موجودیت یک نفر یا یک چیز یا یک جای را در گذشته نشان بدهیم. For example, there is Ali, there was Ali. There was Ali. Was second حالت یا second form of is as. حالت دومی is as که دوم حالت verb همیشه در گذشته استفاده می شود. Simple. اگر are ما در simple present tense استفاده می کنیم، باز ایره ما به گذشته were استفاده می کنیم یا به were تبدیل می کنیم. For example, there are Ali and Wali in the class. There were Ali and Wali in the class yesterday. آنجا بودن were بودن. حالی اگر negative جمله باشه there was not Ali in the class yesterday. نبودن باز زیاد است. There were not Ali and Wali in the class yesterday. حالی اگر سوال کنیم was there Ali in the class yesterday؟ سوال نشان. Were there Ali and Wali in the class yesterday؟ سوال نشان. حالی بیاییم به آینده. چی رقم میتونیم که به آینده جمله جور کنیم و جای یا موجودیت یک نفر و یک چیز یا یک جای را نشان بدهیم؟ سیمپل ساده. مربوط به is amar و با was were future بسیار آسان است. چرا؟ به خاطر که در اونجا تنها will be استفاده می شود. در اینجا will که همیشه در future استفاده می شود. هر وقت که شما میخواین که future را استفاده کنین یا future وقت نشان بدهین، شما خامخا will استفاده میکنین. چرا؟ به خاطر که چی رقم که ما در فارسی داری ما خواهد استفاده میکنیم، در اینجا با جای خواهد ما will استفاده میکنیم. حالی در اینجا بی چی است؟ اگر will استفاده شد باز بی چی است؟ بی مثل که ما is am are در present استفاده کردیم، باز was were در گذشته استفاده کردیم. حالی در اینجا در future ما بی استفاده میکنیم. حالی بی چرا استفاده میشه؟ چرا is am are استفاده نمیشه؟ چرا was were استفاده نمیشه؟ به خاطر که بی حالت اصلی verb است. کدام verb است؟ اینمی is am are خودش verb هم است. به خاطر که stative verb است. ما با شما پیش گفتم. حالی در اینجا چرا حالت اصلی استفاده میشه؟ به خاطر که پیش از او well استفاده شده. و well چی است؟ modal auxiliary است که همیشه باید بعد از modal auxiliary original verb یعنی verb اصلی یا فعل اصلی باید استفاده شود. ما در پیش ویدیو خواندیم که auxiliary و modal auxiliary. حالی بیاییم به سوال. به example. There is Ahmad in the class. Present. There was Ahmad in the class. Past. There will be Ahmad in the class. آینده. حالی بیاییم به
negative. There will not be Ahmad in the class. There will not be Ahmad in the class. حالی بیاییم به منفی. Will Ahmad be in the class? Will Ahmad be in the class tomorrow? در اینجا تنها will پیش از subject نوشته میکنیم. حالی بیاییم به اینمی will be به plural استفاده کنیم. They will be in Hyderabad. They will not be in Hyderabad. Will they be in Hyderabad؟ داخل سوال نشان. در اینجا will be که است مربوط به دیگه آسان است. چرا؟ به خاطر که will be هم به plural و هم به singular استفاده می شود. حالی اگر اینمی ویدیو به شما فایده مند بوده، شما میتونید که ایره به رفیقایتان و به دیگر دوستایتان شما ایره شیر کنین. تشکر بسیار جان. السلام علیکم.